فما تبقى ما ديار إيه هذا جان علی کو درس دارم با من بس یه خطا کنم اسم دشی با ما جان بابایش نکنم بیا بیجه جان بابایش نکنم هوا خواستن جان خواستن خواهم یا بش بدشی بامی یا بش بدشی جان خواستن خواهم شما افاسیم سرد ولی چندان هم این بشون بود جان بابا چه 20 تومن اون فقط سرشون بده رویش نیام اگر دوستون نباشه ولی بسته ایه بیدیم هم حق بود بیدیم هم بسته ایه و بسته از کلا خواهد برای من دو موادشون چیه؟ اینا میگه چیزه گوش هست اینا هم آره رمز بما تبقى ما ديار إيه هذا چی داشتین؟ یه بسته بزنی؟ یه بسته؟ نه بسته یه مشاهده منو نه مخار چی داشتین؟ نون شیرمال بكم يا یه کاسه آش دو با کار آش نماشون هر چی تواد بیشتر خام باشه بعد آش دو کی جو گلر رو میگم آش دو ولی کم خام باشه آش دو محتوای اصلیش هم مطلوبه
نه ماش رشته است. اون نانه هست بید؟ Common. Yani korpan. اینم نون کپه است. برو نازش کن برو خالی میشه تعمیر سازی چیه؟ اینم سوهان قومه. خود برقی اونش؟ نه حبه‌ای. اینم تفت. یکی از بهترین سوغات‌های ایران. کل شهر قم. اینم تخت کلامت توضیح دادم اینم همین حبه الان زدم اینم تخت کره اونم سوان تخت کره اینا هستش اینا خالصه با روغن کرمانشاهی پخت شده دست بندی قاطی هم باشن اشکال نداره نواتی و کره اشکال نداره کمتر بده زیاد میشه. بعد تست برو چیز باشه اینا دی فرق داره بگیرن. آره اینا نواتی هم اون روغن مال خودمون کو کرمانشاهی بده. کرمانشاهی اینو دست بندی کرده بفرمایید سوهان داغ و تازه گزاز تنها چیزمون گز چیز گز آردی بفرمایید. اینا سوهان گزیشه. محبت کن کل فروش در خیابان من